سرخط خبرهای مهمترین: 13 سال زندان برای فرستادن مبلغ به محمد اقبال صدرالدین، حکم یک ساکن شهر وحدت. حکومت حجم بودجه را قریب 1 میلیارد سومانی زیاد کرد. و صحبت پوتین و ترامپ درباره اوکراین و ایران. سلام بینندگان عزیز، تازه ترین خبرهای تاجیکستان و جهان را از استودیوی دوشنبگی رادیوی آزادی تقدیمتان میکنیم. امروز 3 اپریل سال 2026 است. دادگاه شهر وحدت یک مهاجر سابق را با اتهام فرستادن مبلغ به محمد اقبال صدرالدین، یکی از مخالفان تندلحن حکومت، به 13 سال زندانی نظامش سخت محکوم کرده است. دادگاه 25 اپریل جزئیات این حکم را نشر کرد. نظر فردی محکوم شده که 39 ساله و ساکن جماعت کریم اسماعیلی شهر وحدت بوده است، به حکم معلوم نیست. در قرار دادگاه آمده است که این نفر سال 2023 هنگام در روسیه بودنش 7 مرتبه به مقدار عمومی 17500 روبل به محمد اقبال صدرالدین مبلغ فرستاده است. دادگاه این مرد را همچنین به آن گناهکار کرده است که از عقیده‌های سازمانی در تاجیکستان ممنوع حزب نهضت اسلامی و پیمان ملی جانبداری کرده است. دادگاه این مهاجر را بر اساس ماده 179 قسم 2 کودکس جنایی محکوم کرده است که تکرارا مبلغ گذاری جنایت‌های خصوصیت تروریستی داشته را پیش بینی می‌کند. سازمان‌های مخالف حکومت تاجیکستان در اروپا بارها اتهام مقامات تاجیکستان درباره گروه تروریستی بودن خود را رد کردند. این بار اول نیست که مقامات تاجیکستان مهاجران پیشین را برای فرستادن مبلغ به محمد اقبال صدرالدین، مدیر پایگاه اصلاح، بازداشت و زندانی می‌کنند. ماه می سال 2025 مقامات انتظامی کولا 24 نفر را با اتهام افراط‌گرایی و فرستادن پول به محمد اقبال صدرالدین دستگیر کرده بودند. منابع رادیوی آزادی آن وقت گفته بودند که سبربانک روسیه به مقامات تاجیکستان رویخط افرادی را داده است که از روسیه برای محمد اقبال صدرالدین مبلغ فرستادند. محمد اقبال صدرالدین آن وقت در یک پاسخ کتبی به رادیوی آزادی نوشته بود انتقال مبلغ به حساب اصلاح نت را رد نمی‌کند، ولی تاکید می‌کند که هیچ نفری را که به حسابش پول فرستادند دستگیر نکردند. محمد اقبال صدرالدین مقیم اروپا و مؤسس وبسایت اصلاح است که صحیفه او را دادگاه عالی تاجیکستان ممنوع و افراطی اعلام کرده است و به ضد خودش هم در تاجیکستان با اتهام تندگرایی اسلامی پرونده باز کردند. خودش تمام این اتهام را رد می‌کند. قمچیبک تاشیف، رئیس پیشین کمیته دولتی امنیت ملی قرقیزستان، به کوشش غصب قدرت و سوء استفاده از مقام متهم می شود. در این باره ادوکات اکرام الدین تاشیف به بخش قرقیزی رادیوی آزادی خبر داده است. برخی ها به آغاز پرونده جنایی علیه تاشیف را به نامه 75 چهره معروف ربط می دهند که خواستار برگزاری انتخابات قبل از مهلت پرزیدنتی شده بودند. روز 29 اپریل خود قمچیبک تاشیف در مراجعتنامه تصدیق کرد که علیه او پرونده جنایی باز شده است. تاشیف در این مراجعت به بیگناهی خود تاکید کرده گفته است که به عدالت دادگاهی باوری دارد. پیشتر خبر رسیده بود که روز 28 اپریل قمچیبک تاشیف، رهبر سابق کمیته دولتی امنیت ملی، نورلان تورگونبک، رئیس سابق پارلمان، و کورمانگول زولوشوف، سابق دادستان کل قرقیزستان، از جانب مفتشان وزارت کارهای داخلی بازپرسی شدند. درباره اتهام رئیس سابق پارلمان و دادستان پیشین قرقیزستان خبری رسمی در دست نیست. وزارت کارهای داخلی قرقیزستان در این باره چیزی نگفته است. قمچیبک تاشیف از چهره‌های تاثیرگذار در قرقیزستان و دوست نزدیک صادر جباروف، پرزیدنت این کشور بود و ماه فوریه امسال از مقامش برکنار گردید. وزارت مدافع روسیه اعلام کرد که امسال گذشت نظامی به مناسبت روز غلبه در جنگ دوم جهانی به طور محدود برگزار می شود. در بیانیه این وزارت آمده است که امسال در گذشت نظامی سلاح‌های وزین به نمایش گذاشته نمی شوند و همچنین دانشجویان دانشگاه‌های حربی نیز در چهاربینی شرکت نمی کنند. سبب این تصمیم وضعیت عملیاتی کنونی عنوان شده، اما شرح بیشتر ایران نشده است. دوام قریب 20 سال اخیر بار اول است که گذشت نظامی در نزد کرمل بدون نمایش هیچ ماشین حربی و سلاح‌های سنگین برگزار می شود. روسیه از گذشت نظامی روز غلبه به عنوان نمایش قدرت نظامی خود استفاده می کند. برخی ناظران از جمله کریل مارتینوف، سردبیر نوای گازت یوروپا، میگویند تهدید حمله‌های پهپادهای اوکراین شاید سبب دست کشیدن روسیه از برگزاری گذشت نظامی شده است. مارتینوف میگوید که توانایی اوکراین برای هدف قرار دادن داخل خاک روسیه در سالهای اخیر واقعا افزایش یافته است. برمیگردیم به خبرهای تاجیکستان. پارلمان کشور پیشنهاد حکومت برای زیاد کردن حجم بودجه سال 2026 را قبول کرد. طبق تغییرات نو، حجم بودجه کشور برای امسال 916 میلیون
سامانی زیاد کرده می شود و قرار است این مبلغ برای ادامه ساختمان نیروگاه هیراقون صرف شود. حجم بودجه تاجیکستان در آغاز سال روان 65 میلیارد سامانی پیش بینی شده بود. فضل‌الدین قهارزاده وزیر مالیه تاجیکستان 22 اپریل در حضور وکیلان مجلسی نمایندگان گفت هدف از تهیه لایحه مذکور روانه نمودن مبلغ‌های علاوه‌ای توسط بودجه جمهوریوی برای رشد ساحه انرژتیک، مخصوصاً مبلغ گذاری ساختمان نیروگاه هیراقون است. بودجه تاجیکستان اساساً از حساب مالیات یا انداز و پرداخت‌های گمرکی پر می‌شود. طبق آمار اخیر که 29 اپریل در جلسه سالانه حکومت صادر داد، نقشه درآمد بودجه در 3 ماه اول سال 2026 بر زیاد اجرا شده است. سال روان مقامات حجم جریمه‌ها را زیاد کرده، همچنین مالیات‌های نو جاری کردند. از جمله اخیراً برای واردات هر تن سوزشواری دیزلی و گاز به کشور 30 یورو اندازی اکسیز جاری شد. رهبران ایالات متحده آمریکا و روسیه روز 29 اپریل تلفنی گپ زدند. صحبت 1.5 ساعت دوام کرده است. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا گفت در صحبت با پوتین وضع اوکراین و ایران را بحث کردند. با گفته ترامپ او با پوتین آتش‌بس کوتاه مدت در اوکراین پیشنهاد کرد و امیدوار است که مسکو این را قبول می‌کند. در همین حال یوری اوشاکوف یاور پرزیدنت روسیه به رسانه‌ها گفته است که پوتین به ترامپ پیشنهاد داد که به مناسبت روز غلبه در جنگ دوم جهانی در اوکراین آتش‌بس جاری شود. با گفته اوشاکوف پرزیدنت آمریکا این پیشنهاد پوتین را دستگیری کرده است. مهلت این آتش‌بس معلوم نیست و مقامات اوکراین هم در این باره چیزی نگفتند. در اروپا روز غلبه 8 و در روسیه 9 می تجلیل می شود. حالا بخش یک روزی تاریخ است که مهمترین تحولات را در 3 اپریل در سالهای گذشته فرا می‌گیرد. سال 1961 در دوشنبه با مبلغ‌گذاری شهرداری پایتخت باغ جانوران تأسیس گردید. در دوره شوروی آن را با بیش از 1000 جانورش چون یکی از بهترین مکان نگهداشت حیوانات وحشی معرفی و درباره‌اش برنامه‌های تلویزیونی در سطح SSSR تهیه می‌کردند. در این باغ فیل‌های هندی، زرافه، بهمود و دیگر جانوران نادر نگهداری می‌شدند. در دوره استقلالیت وضع تأمینات معیشی باغ و شرایط نگاه و بین جانوران خیلی زیاد مورد تنقید قرار گرفته است. 30 اپریل سال 1997 به جانب رئیس جمهور تاجیکستان امامعلی رحمان سوءقصد صورت گرفت. آن روز وقتی پرزیدنت در حلقه همراهانش در شهر خوجند به بینای تئاتر به نام کمال خوجندی نزدیک میشد، کسی از بین انبوهی پیشبازگیرندگان به سوی او نارنجکی دستی پرتافت. در نتیجه تیر محافظان پرزیدنت به سمت ازدحام، یک معلمه 30 ساله و یک دانشجوی 17 ساله کشته و نزدیک به 80 نفر مجروح شدند. پرزیدنت تنها از پایش مجروح شد. آن زمان گویا فرضیه رسمی این بود که سوءقصد کاری دست عبدالملک عبدالله رقیبی در انتخابات ناکام شده رحمان بود، ولی کارشناسان بی‌طرف این را رد می‌کنند. ماه اپریل سال 2008 خدمات شغل اهالی ختلان از تأسیس بازار رسمی مردکاران در چند شهر و ناحیه جنوبی تاجیکستان خبر داد. از آن زمان تا کنون در حدود تاجیکستان بسیار مکان‌های موصوف به مردکار بازار ارزی هستی کرد که در آن شمار زیادی مردم کارجو و بی‌درآمد جمع می‌شوند. شبانه روز اخیر قرب روبل روسیه و هم دلار آمریکایی در برابر اسعار ملی سامانی تقریباً بی تغییر بود. صبح امروز در بانک تجارتی تاجیکستان 1000 روبل روسیه به 122-124 سامانی برابر است. 100 دلار آمریکایی باشد تا 934 سامانی ارزش دارد. بانک ملی تاجیکستان قرب ارز خارجی را برای 30 اپریل چنین تعیین کرده است. بینندگان عزیز، این آخرین بخش در برنامه نوید بود. تا برنامه‌های بعدی، خدا نگهدارتان.